لوپ یا سیمپیچ‌های جستجوگر از مهمترین بخش‌های دستگاه فلزیاب به شمار میان که دستگاه فلزیاب توسط این سیمپیچ میتونه فلز رو حس بکنه. به نام خدا، با سلام و درود، من فرهاد اکبری از کانال IC98 در خدمت شما عزیزان هستم. امروز قصد داریم توی این ویدیو 4 تا از پرکاربردترین سیمپیچ‌ها در طراحی لوپ‌های فلزیاب رو به شما عزیزان معرفی بکنیم. پس با من تا انتهای ویدیو همراه باشید. اولین لوپ و سیمپیچی که قصد معرفی اون رو داریم لوپ‌های مونو یا سیمپیچ‌های مونو هستن. این مدل لوپ و سیمپیچ یکی از پرکاربردترین و محبوبترین سیمپیچ‌ها در بین طراحان دستگاه‌های فلزیاب به شمار میاد و خیلی استفاده میشه امروزه در دستگاه‌های فلزیاب. همونطور که می‌بینید ساختار بسیار ساده‌ای داره و از یک سیمپیچ گرد تشکیل شده و قطر اون معمولا در قطرهای 25 35 و 45 سانتی متری ساخته میشه. اگه بخوایم از مزایای این سیمپیچ اشاره بکنیم، پوشش‌دهی و عمده‌ای مناسب اون هستش، مخصوصا اگر این سیمپیچ به صورت تخت پیچیده بشه. یعنی سیم ها به جای اینکه مثل این سیمپیچ روی همدیگه قرار بگیرن، به صورت تخت و کنار همدیگه قرار بگیرن، ما بالاترین پایداری و عمر رو در دستگاه فلزیاب خواهیم داشت. از معایبش هم اگر بخوایم اشاره بکنیم اینه که این سیمپیچ به اجسام ریز مثل انگشتر، مثل زنجیر حساسیت کمی داره. یعنی در حقیقت شما اجسام ریز رو باید به لوپ خیلی نزدیک بکنید تا دستگاه فلزیاب بتون اون رو سنس بکنه. اما این اگر از دید دیگه‌ای هم بخوایم نگاه بکنیم یک مزایا به شمار میاد، چرا که اگر دستگاه فلزیابی به اجسام خیلی ریز حساسیت کمی داشته باشه، به طور حدس به کانی‌ها و املاح معدنی خاک هم حساسیت کمتری داره. بعد از اون از معایب دیگه‌اش اگر بخوایم بگیم اینه که در سایزهای بزرگ مثل لوپ‌های 45 یا 50 حفظ تعادل لوپ کمی سخته برای اپراتور دستگاه، به خاطر اینکه وزن لوپ کمی بالاتر میره و به صورت دایره وار هست و سایزش بزرگ میشه. تعادل لوپ کمی سخته حفظش. لوپ و سیمپیچ دومی که قصد معرفی اون رو داریم سیمپیچ یا لوپ های هم مرکز هستن. این لوپ ها بسیار مشابه به لوپ های مونو هستن، فقط با این تفاوت که به جای یک سیمپیچ از دو سیمپیچ تشکیل شدن و سیمپیچ دوم معمولا با قطر کوچکتر و در مرکز سیمپیچ اول قرار میگیره، یعنی به این صورت. و این سیمپیچ ها هم اگر مثل سیمپیچ های مونو به صورت تخت بپیچیم 100% عملکرد بهتری داریم. از تفاوت هایی که این سیمپیچ با سیمپیچ مونو داره اینه که سیمپیچ های هم مرکز حساسیت خوبی به اجسام ریز هم دارن. یعنی همزمان با این که عمق و نفوذ خوبی دارن، اجسام ریز رو هم میتونن به خوبی کاوش بکنن، که البته به دلیل اینکه اجسام ریز رو میتونن خوب کاوش بکنن، ممکنه که حساسیت زیادتری نسبت به لوپ های مونو به املاح و کانی های داخل خاک داشته باشن که این خودش یک عیب به شمار میاد. لوپ و سیمپیچ سوم ما لوپ های بیضی شکل هستن. همونطور که از اسم لوپ کاملا مشخصه، سیمپیچ این لوپ به صورت بیضی شکل ساخته میشه. از لحاظ ساختاری کاملا مشابه لوپ های مونو هست و فقط تفاوت اون در شکل ظاهری سیمپیچه. در سیمپیچ های بیضی شکل ما حساسیت خوبی نسبت به اجسام ریز داریم. همچنین حمل این سیمپیچ ها بسیار ساده تر از سیمپیچ های مونو و دایره‌ای هستش. این سیمپیچ ها کاوش باش راحت تره برای اپراتور دستگاه با دلیل اون شکل ظاهری که لوپ داره. و از معایبش هم میتونیم به این بگیم که اولا این سیمپیچ ها در سایزهای کوچیک معمولا ساخته میشه و عیب دوم اون اینه که پوشش‌دهی کمتری در عرض سیمپیچ ما داریم و معمولا توی دستگاه فلزیابی که از این سیمپیچ استفاده میکنن، از این لوپ استفاده میکنن، کاوشگر یا اپراتور دستگاه باید سیمپیچ رو به صورت ارضی هم همزمان حرکت بده که این کار رو کمی برای اپراتور سخت‌تر میکنه. و لوپ چهارمی که قصد معرفی اون رو داریم سیمپیچ های دی شکل هستن. لوپ های دی شکل معمولا از دو تا سیمپیچ تشکیل شدن که به صورت حرف انگلیسی دی سیمپیچی شدن و به صورت پشت در پشت همدیگه قرار میگیرن. در سیمپیچ های دی شکل یک سیمپیچ وظیفه ارسال سیگنال و یک سیمپیچ هم وظیفه دریافت سیگنال رو داره.
در لوپ‌های دیشک ما پایداری خوبی داریم، دقت خوبی داریم و همچنین دستگاه‌های فلزیابی که از لوپ‌های دیشک استفاده می‌کنن معمولاً قدرت تفکیک بهتری نسبت به سایر لوپ‌ها دارن. این لوپ‌های دیشک بیشتر در دستگاه‌های فلزیاب VLF استفاده میشه و از معایب اون هم میتونی به عمق کاوش پایین‌تر نسبت به سایر لوپ‌ها اشاره بکنیم. به انتهای ویدیو رسیدیم. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. اگه تا حالا کانال ما رو فالو نکردید حتما فالو کنید، لایک یادتون نره و منتظر ویدیوهای بعدی ما باشید.